یعنی انقدر این خوشمزه ها بافتش نرم و لطیفه که خودم عاشقش شدم. با اکوکوک همراه باشید تا درستش کنیم. 2 پیمانه شیر ولرم، 1 قاشق غذاخوری خمیر مایه فوری، 1 قاشق غذاخوری شکر، 2 قاشق غذاخوری روغن مایه. مخلوط کنید. چهار پیمانه آرد به همراه 1 قاشق چایخوری نمک اضافه و 1 دست کنید. ورز بدید تا خمیر نرمی به دست بیاد. روی خمیر رو بپوشونید و 1 ساعت استراحت بدید. 1 پیاله جعفری خرد شده، 1 پیاله پیازچه خرد شده، 180 گرم پنیر فتا، 180 گرم پنیر چدار، کمی نمک و 2 قاشق غذاخوری روغن اضافه و 1 دست کنید. خمیر رو به 8 قسمت تقسیم و چانه کنید. چانه ها رو پهن کنید. در صورت دلخواه 1 تخم مرغ رو هم بزنید و رومال کنید. و 1 برش تا مرکز بدید. از مواد میانی 1 قاشق بردارید و روی نون پخش کنید. به این شکل از 1 طرف بپیچید. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. بعد هم سر و تهش رو ببندید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدیم. دوباره نان رو با وردنه باز کنید. داخل تابه مقداری روغن بریزید و نان رو بذارین. یه طرف که خودشو گرفت برگردونید تا طرف دیگه هم برشته بشه. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. به به، متفاوت ترینه. درست کن ببین که چقدر معرکه است. نوش جان.
اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.